إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و وقت بخیر خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم در برنامه قصص حق. قصه و داستان‌های قرآنی در ارتباط با زندگی و حیات انسان نقش بسیار عظیم و نقش بسیار عمیق و دقیقی رو میتونه داشته باشه، به شرطی که ما این داستان‌ها رو با قصد و اراده درست و با هدفی که قرآن در واقع برای اون هدف نازل شده اون داستان‌ها رو بررسی و مطالعه کنیم. ان لهذا لهو القصص الحق. قصه های حق و داستان‌های حقی که در قرآن کریم اومده در واقع نمونه‌های بارزی از زندگانی افرادی رو برامون معرفی میکنه که این زندگانی سرمشق و نمونه و الگویی میتونه در زندگیمون باشه و خط سیر سعادت و خوشبختی رو برامون تعیین کنه. راه باز کردن گره ها در زندگی رو به ما یاد بده و چگونگی تعامل با مشکلات در زندگی رو به ما آموزش بده. در این برنامه در ادامه برنامه‌های پیشین یکی دیگر از انبیایی که ذکرش 26 بار در قرآن کریم اومده رو می‌خوایم زندگیشو بررسی کنیم. حضرت یوسف علیه السلام. یوسف فرزند حضرت یعقوب، فرزندان یعقوب علیه السلام و سلسله نسب بنی اسرائیل یا فرزندان یعقوب یک واژه یا یک اصطلاح بسیار زیاد در کاربرد قرآنی میتونه تعریف بشه. بنی اسرائیل یا فرزندان یعقوب علیه السلام در ارتباط با پخش شدن و ازدیاد و کثرتشون و فضیلت هایی که الله متعال به اونها داد، امکانات و به همین صورت نعمت هایی که در اختیار اونها گذاشته، جنبه های عدیدی رو در قرآن کریم از نمونه های الگو ساز برای زندگی ما در بر داره که به طور مفصل در ارتباط با زندگی بنی اسرائیل و صحنه هایی که قرآن کریم از زندگی اینها برامون تصویر برداری کرده رو انشاءالله بهشون خواهیم پرداخت. اما اولین فرزند اسرائیل یا یعقوب علیه السلام که در قرآن کریم با کثرت به طور ویژه از او یاد شده و به طور ویژه سوره‌ای به نام او هست و به طور ویژه داستان زندگی او در قرآن به عنوان یک سوره به طور اختصاصی وجود داره، حضرت یوسف هست. حضرت یوسف علیه السلام در یک سوره واحد به طور مستقل و به طور ویژه و اختصاصی زندگانیشون ثبت شده است. سوره یوسف. قبل از اینکه در سوره یوسف با زندگانی و به همین صورت فراز و نشیب‌های مختلف زندگی این نبی کریم ما نگاهی داشته باشیم، اولین آیاتی که حضرت یوسف رو یاد آور میشه آیات سوره انعام هست که در ادامه نعمت هدایتی که الله متعال به حضرت ابراهیم علیه السلام داد، فرزندان و نسل نبوت رو از نسل ابراهیم یادآور میشه و الله متعال در آیات 83 تا آیات 90 به ما میگه که و ذالک حجتنا آتیناها ابراهیم. این حجت و برهانی بود که ما به ابراهیم دادیم
در مقابل قومش، علی قومه، در مقابل عمل کرد و اندیشه و تفکری که قومش داشتند. نرفع درجات من نشاء ان ربک حکیم علیم. الله متعال علیم و حکیم هست و درجات هر کسی رو که بخواد بلند میکنه. ان ربک علیم حکیم. این خاتمه قرآنی، این آیه ان ربک علیم حکیم، عین این خاتمه رو ما در ابتداء سوره یوسف هم در آیه 6 داریم، ان ربک علیم حکیم، که انشاءالله بهش خواهیم پرداخت. این ارتباط بسیار زیبا و دقیق بین آیات قرآن کریم و بافتی که در درون این قرآن و کلام الهی وجود داره رو برامون در بر داره که اگر از منبع غیر از منبع وحی الهی می بود لوجدوا فیه اختلافا کثیرا، درش اختلاف بسیار زیادی رو مشاهده می شد. وقتی که در کل از منبع یک نواخت علم کمال پروردگار متعال نبود، انسانها، شما هر انسانی رو در نظر بگیرید، مطلبی رو امروز میگه تا 5 سال 10 سال دیگه به طور طبیعی درش تجدید نظر خواهد کرد و به همین صورت تغییر و اختلافاتی در ایده، فکر و تجربه او پدید خواهد اومد. اون چی که قرآن کریم رو با هم پیوند میده و در یک رده برابر از ابتدا تا انتهای که نازل میشه در طول 23 سال قرار میده، این هست که یک منبع یکتای وحی الهی منبع این کتاب هست و درش هیچ گونه تغییر و تحول و زیاد و کم و به همین صورت فراز و نشیبی در محتوا و در معلوماتی که میده وجود نداره. به دنبال این آیه میگه که ووهبنا له اسحاق و یعقوب، ما به ابراهیم اسحاق و یعقوب رو دادیم. کلا هدینا، هر کدوم از اینها رو ما هدایت دادیم. و نوحا هدینا من قبل از این ما نوح رو هدایت دادیم. و من ذریته، و از ذریه ابراهیم داوود، سلیمان، ایوب، یوسف، موسی و هارون. این شخصیت ها رو از ذریه ابراهیم ذکر میکنه که ما به ابراهیم، از ذریه ابراهیم داوود رو دادیم، سلیمان رو دادیم، ایوب رو دادیم، یوسف رو دادیم، موسی رو دادیم و هارون رو دادیم. در ذکر نامهای این انبیا از نظر تاریخی خوب به طور طبیعی تقدیم و تأخیر هست، چون داوود و سلیمان شخصیت هایی هستند که انبیایی هستند که نسبت به حضرت ایوب و یوسف متأخر هستند، یا حضرت یوسف متأخر هستند، حضرت موسی متأخر هستند، ولی در کل ذکر اینها بر حسب امکانات، موقعیت ها و فضلی که الله متعال بهشون داده و پاداشی که پروردگار متعال در اختیارشون قرار داده ذکر شده هست. و کذالک نجزی المحسنین و زکریا و یحیی و عیسی و الیاس کل من الصالحین. زکریا هست، یحیی هست، عیسی هست، الیاس هست، همه اینها از جمله صالحین هستند. و اسماعیل و الیسع و یونس و لوطا و کلا فضلنا علی العالمین. اسماعیل هست، یسع هست، یونس هست، لوط هست که همه اینها رو ما برتری دادیم بر جهانیان. هر آیه‌ای برامون یک اصلی رو داره. آیه اول که آیه 83 هست میگه ان ربک حکیم علیم. در این انتخاب و در این هدایتی که در اختیار این افراد گذاشته، بهشون رتبه و مقام داده، درجات رو بالا آورده، حکیم و علیم هست. آیه دوم کلا هدینا، همه اینها رو ما هدایت دادیم. موسی رو هدایت دادیم، عیسی رو هدایت دادیم، یوسف رو هدایت دادیم، یونس رو هدایت دادیم، لوط رو هدایت دادیم. یعنی زندگی اینها در مسیر عبودیت، بندگی خالص پروردگار متعال بود و نمونه و الگویی از زندگی انسان در ضمن این زندگی میشه مشاهده کرد. کلا هدینا نکته دوم هست. و در خاتمه این
آیه میگه و کذالک نجزی المحسنین. هدایت در واقع عطای الهی هست، به کسی داده میشه که نیکی و خیر رو پیگیر باشه. هر انسانی که خیرخواه باشه، خیر باشه، در پی خیر و نیکی باشه، محسن در واقع اون کسی هست که در ذاتش صفت نیکوکاری و نیکی وجود داره، در پی نیکی هست. این اسم فاعل هست. اسم فاعل در واقع وصف میکنه فرد رو به فعلی که نهادینه شده در ذاتش هست. بگیم فلانی مثلا عالم هست، یعنی درش علم نهادینه شده هست. کاتب هست، نویسنده هست، یعنی نویسندگی در نهادش، در درونش گذاشته شده هست، یعنی به طور دائم مستمر به عنوان یک صفت درش ظاهر میشه. به همین صورت محسن هست، نیکوکاری. اون کسی که نیکوکار هست، الله متعال برش مسیر نیکی رو هم فراهم میکنه، مسیر نیکی رو براش روشن میکنه. این طبیعت جهان هست. در پی چیزی که باشید خود به خود اون چیز رو در میابید وقتی که براش سعی و تلاش بکنید. انسانی که بخواد نیک باشه، الله متعال راه نیکی رو براش فراهم میکنه. انسانی که بخواد رذیلت پستی رو دنبال بکنه، به طور طبیعی نظام و سیستم جهان آفرینش بر این منوال گذاشته شده است که براش شرایط رو فراهم میکنه. انسان جنایتکار هم براش راه جنایت باز هست، باز میشه، شرایط پیش میاد. ولی انسان خیر و خیرخواه برای شرایط خیر پیش میاد، موقعیت های خیرخواهی و عمل نیک براش فراهم میشه. کلا هدینا و کذالک نجزی المحسنین. که هر کدوم از اینا رو ما هدایت دادیم. این در واقع به خاطر نیکوخواهی یا نیکو بودن این هاست. آدمای نیکی بودند، نیکی در درونشون نهادینه شده بود. آیه بعدی که زکریا و یحیی و عیسی و الیاس رو میاره، میگه کل من الصالحین. هر کدوم از اینها از جمله صالحین هست. کلا هدینا کل من الصالحین. آیه بعد اسماعیل و الیسع و یونس و لوطا کلا فضلنا علی العالمین. ما همه اینها رو بر عالمیان بهشون برتری هایی دادیم. صالح بودن، محسن بودن، الله متعال علیم و حکیم است، براشون برتری و فضیلت داد. در پی فضیلت هستید باید نیک باشید. در پی فضیلت هستید باید نیکویی رو پیگیر باشید. این نظام الهی هست، نظام علیم و حکیمی که خالق هستی در جهان گذاشته شده. و من آبائهم و ذریاتهم و اخوانهم. از پدرانشون، از فرزندانشون، از برادرانشون. اجتبیناهم و هدیناهم الی صراط مستقیم. انتخاب کردیم و هدایت کردیم به راه راست. اجتبیناهم و هدیناهم الی صراط مستقیم. انتخاب الهی و هدایت الهی هدایت علیم و حکیمی هست. علیم و حکیم اون کسانی رو هدایت میده، اون کسانی رو انتخاب میکنه که محسن باشن و نیک باشن. نیکی کل من الصالحین و کذالک نجزی المحسنین. این اصول و مقررات رو الله متعال در سوره انعام برامون یادآور شد، تذکر داد، تا اینکه وقتی که سیرت این بزرگان رو میخونیم، موقعیت و مکانت و جایگاه اینها رو میبینیم، صبر و استقامت و شکیبایی اینها رو میبینیم، موفقیت و سعادت و خوشبختی اونها رو مشاهده میکنیم در ضمن سیرتشون، بدونیم که الله علیم و حکیم این نعمتها رو و این فضائل رو به اونها داده با علم حکمت خودش و با توجه به اون خصائص و ویژگی هایی که در اونها وجود داشته. اگرچه کلش فضل الهی هست، حتی اون خصائصی که در اونها هستن باز فضل الهی هست، چون این امکانات رو الله متعال در اختیار اون گذاشته.
امکاناتی که ما بتونیم نیکی رو انجام بدیم رو الله متعال در ما نهاده، ولی انسانی که در پی نیکی هست الله متعال راه نیکی رو براش فراهم میکنه و انسانی که در پی رذیلت و در پی کار ناشایست هست به طور طبیعی شرایط اون براش فراهم میشه. این نظام الهی هست. به همین صورت ذلک هدی الله یهدی به من یشاء من عباده، این هدایت الهی است که هر کسی رو که از بندگان خودش بخواد رو هدایت میده. ولو اشرکوا، اگر همه اینها، هر کدوم از اینها، هر فردی از اینها اگر دچار شرک شدن، لحبط عنهم ما كانوا یعملون، بدون تردید تمام اون چه که انجام میدن عمل کردشون ضایع و برباد است، بیهوده است، بی نتیجه و بی ثمر خواهد بود. لحبط عنهم ما كانوا یعملون، هیچ دستاوردی نخواهند داشت. اساس و ریشه و بنیاد تمام این درخت تنومندی که الله متعال در زندگی اینها برامون ترسیم کرده بر اساس توحید است. درخت تنومندی که بار داد، درخت تنومندی که در تاریخ ثمره خودش رو به ثبت رسوند، فرزندان و نسل نیکی رو بر جای گذاشت. درخت تنومند ابراهیمی، آل ابراهیم. این درخت تنومند در مبنای توحید قائم نگه داشته شد. ولو اشرکوا لحبط عنهم، اگر اونها شرک میکردن که نکردن، کل عمل کرد اونها، کل فعالیت و تلاش اونها برباد بود و ضایع بود. اولئک الذین آتیناهم الکتاب والحکم والنبوة، این افراد بینا کتاب دادیم، حکم دادیم، حکم موقعیت حکمرانی دادیم، موقعیت قیادت و سیادت دادیم، نبوت دادیم. فإن یکفر بها هؤلاء، اگر اینهایی که نسلهای بعدی که اومدن کفر ورزند، فقد وکلنا بها قوما لیسوا بها بکافرین، ما قوم دیگری رو موکل خواهیم کرد که دیگه کفر نورزند. این نمونه زندگی هست از حضرت یوسف که بهش اشاره میکنه قرآن کریم در سوره انعام تا برامون ایشون رو به عنوان نمونه ای از صالحین، نیکان و هدایت یافتگان معرفی کنه و زندگانی مفصلی که در سوره یوسف اومده رو براش زمینه‌ای برای اهمیت و نگاه دقیق و عمیق ما فراهم بکنه. تا برنامه دیگه الله یار و نگهدارتون باد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.